ایرانیان بوشکرافتری های عزیز، سلام. امروز مهمون خونه هاتون شدیم تا بتونیم بهتون یاد بدیم که چجوری میشه با چند تا وسیله ساده دم دستی یه فایر استارتر یا همون آتشگیرانی خیلی قوی و مطمئن و قابل حمل بسازیم. چیزی که توی طبیعت میتونه واقعا به دادتون برسه، مخصوصا توی هوای بارونی و وقتی که چوب ها خیس هستن. بارها شده که وقتی توی طبیعت بودیم اونقدر باد شدید بوده که هر چقدر هم تلاش کردیم آتیشمون روشن نشده، و یا شده که توی کیفمون چند تا دونه کبریت بیشتر نمونده و واقعا ریسک بزرگی استفاده ازشون بدون هیچ آتشگیرانی. پس یه فایر استارتر میتونه نقش خیلی بزرگی رو برای بقای ما در طبیعت ایفا کنه. خب مواد مورد نیازمون چیا هستن؟ مقداری صابون رنده شده که ترجیحاً صابونی که استفاده میکنید صابون سختی باشه، که حالا همین صابونای گلنار که تو مغازه هستن میتونید ازشون استفاده کنید. الکل صنعتی، اتانول یا متانول که قابل اشتعال باشه. من الکل 98% صنعتی استفاده میکنم. وازلین و خاکره خشک و تمیز. این خاکره رو شما میتونید با قیمت خیلی پایین یا حتی رایگان از چوبوریا و نجاریای محلتون یا شهرتون میتونید تهیه کنید. یه ظرف برای مخلوط کردن مواد که من خب از یک قوطی خالی شده کنسرو تون مایع استفاده کردم و ظرفی برای ریختن فایر استارترمون که هم میتونید از قوطی خالی شده واکس استفاده کنید، هم از این قوطی های پلاستیکی مثل قوطی های لاک پاکن میتونید استفاده کنید. البته که از پیشنهاد میکنم بهتون که از یک تیوب خالی خمیر دندون استفاده شده هم میتونید استفاده کنید که از قبل کاملا باید بشورینش و خشکش کنید و بعد بتونید ازش استفاده کنید و موادتون رو، هم فایر استارترتون رو داخلش بریزید. ما هدفمون از این که با این جور وسایل کار میکنیم اینه که بدونید که بوشکرافتر یعنی کسی که با وسایل ساده و دم دستی اطرافش و وسایل زائد میتونه کارشو پیش ببره، میتونه ابزار بسازه و میتونه وسایل مورد نیازش رو تهیه کنه. و خوبم هست چون هم جای کمی رو توی کولتون یا داخل کیت بقاتون یا فایر بگتون اشغال میکنه و هم خب استفادهش خیلی راحت تره. شما در نظر بگیرید داخل تیوب خمیر دندون بخواین این فایر استارترتون رو بریزید، تهش رو پلم کنید و با کمی فشار دادن میتونید اون فایر استارتر میاد بیرون و میتونید ازش استفاده کنید. یعنی دستاتون هم کثیف نمیشه وقتی که میخواین ازش استفاده کنید. خب این یه مزیت هستش. و وسایل دیگه مثل کارد یا فندک یا یه دونه رنده رو سعی کنید رنده غیر قابل استفاده تو آشپزخونه باشه، یعنی رنده ای نباشه که باش مواد غذایی رو بخوان رنده کنن. و وسیله برای مخلوط کردن این موادمون. بریم که با هم بسازیمش. خب اولین کاری که باید انجامش بدیم اینه که صابونمون رو به مقدار مورد نیاز رنده کنیم. شروع کنیم به رنده کردن. این نکته رو بگم که اگه وقتشو داشتید و تونستید فقط به اندازه از این فایر استارتر درست کنید که لااقل توی یه ماه بدونید کامل استفادهش میکنید، یعنی بیشتر از حد مورد نیازتون نباشه. چون اگه زیاد بمونه یا در ظرفتون باز باشه به هر حال الکل دیگه میپره و اون خاصیت اشتعالزا بودنش رو از دست میده. هرچند میتونید با اضافه کردن الکل مجدد دوباره شارژش کنید، ولی خب بهتره کم درستش کنید و به اندازه مصرف کنید. فکر میکنم همین مقدار کافیه. شما یه بار که یه دونه صابون بگیرید یا یه قوطی الکل بگیرید، یه ذره وازلین بخواین بگیرین، یه قوطی وازلین بخواین بگیرین،
تا مدت ها میتونید ازش استفاده کنید و به این زودی ها تموم نمیشه. این مقدار دیگه رنده کنم و سعی کنید نه زیاد ریز باشه رندتون نه تیکای درشت. میزان حد استاندارد در همین حد کافیه. خب سرم این بر کافیه فکر میکنم. خب حالا یه مقدار خاک اره بهش اضافه میکنیم. بچه خاک اره مثل فتیله عمل میکنه، باعث میشه که شعلمون پایدار بمونه. مقدار هر کدوم از این مواد و متریالی که ما استفاده میکنیم یه تناسبی داره، یعنی بسته به مقداری که شما از هر ماده استفاده میکنید باید ماده دیگر هم به همون مقدار به همون تناسب ازش استفاده کنید و این یه چیز تجربی و چشمی هستش. اینجوری نیستش که من بهتون بگم یه قاشق اضافه کنید یا مثلا 10 گرم اضافه کنید، نه اینجوری نیستش. خودتون بخواین درست کنین دستتون میاد. کنم یه مقدار دیگه بریزم ازش کافی باشه. خب کافی. این تیکای درشت این شکلی داشت ازش خارج کنید، نه جلوی سوختن رو میگیره. کاملا مخلوط کنید. خب حالا برای اضافه کردن وازلین، اول اینکه شما میتونید هم بهتر، البته این پیشنهاد رو من به شما میدم که اول وازلینتون رو روی حرارت غیر مستقیم به روش بنماری حالا میتونید از قبل حرارت بدین بهش و آبش کنین و به صورت مایع ازش استفاده کنین. این خیلی بهتره. ولی خب ما چون نمیخوایم وقت دوستان تلف بشه یه مقدار از این رو میریزیم داخل این. کافیه بقیه‌ش رو بعد درست میکنم. این مواد هیچی نمیشه، این صابون و خاک اره چیزش نمیشه، میدونید بعدا هم ازش استفاده کنید. مقداری وازلین حالا وازلین هم خیلی خوبه، هم حرارت خوبی بهتون میده، هم برای به سوختن یک نواخت شعلتون یا همین فایر استارترتون کمک میکنه. یه مقدار دیگه اضافه کنم. کاملا سعی کنید یه دست مخلوط بشه.
بعد از اینکه حس کردید تقریبا واسه همینه میگم وازلین آب شده بریزید حتما تا این شکلی گوله گوله نشه. بافت یک دستی بهتون بده یه حالت خمیری. ولی خب در عمل کرده خود فایر استارترمون خلل ایجاد نمیکنه. خب حالا نوبت اضافه کردن الکلمون هستش. بچه‌ها یادتون باشه موقعی که دارین کار میکنید حتما چون الکل سمی هستش بخارش، بچه دور و براتون نباشه یا جرقه یا شعله کنارتون نباشه، چون بخارات الکل خیلی سریع میتونن با جرقه کوچیک میتونن قابل اشتعال باشه. میزانی که اضافه میکنید هم کاملا چشمی. اگه دیدید که مثلا مثل الان یه مقدار بیشتر شد، خب موادشو دوباره بیشتر میکنید. همین خاکره و مخلوط خاکره و صابون رو بیشترش میکنید. خب وازلین همون مقدار کفایت میکنه. اونقدر هم میزنیم تا به یه بافت منسجم و خمیری برسیم که نه زیاد سفت باشه نه زیاد خشک باشه و نه زیاد آبکی. تقریبا میتونیم بگیم آماده است. حالا خب یه مقداری وازلین هم اضافه کنیم بد نمیشه، باعث میشه حالت خمیری بیشتر بشه. خیلی خوب، تقریبا آماده است فایر استارترمون. همونطور که میبینید به بافت خمیری رسیده. شما میتونید فایر استارترتون رو توی محفظه‌ای که آماده کردید بریزید و با خودتون حمل کنید. ببخشید. عرض کردم شما بهتر از یه تیوب خمیردندون استفاده شده استفاده کنید برای این کار. هم استفادهش اون موقع راحت تر میشه، هم فضای کمتری رو اشغال میکنه. یه دستاتون هم مثل من کثیف نمیشه برای استفادهش. هر بار به اندازه نیازتون میتونید ازش استفاده کنید. این هم نتیجه کار ما. خب شما الان یه فایر استارتر قابل حمل و مقاوم و خیلی قوی دارید که توی طبیعت واقعا میتونه نجات بخش باشه براتون. این وسیله یکی از ابزارهای مهم توی کیف هر بوشکرافتری محسوب میشه که باید حتما
باشه. و مرسی که ما رو تماشا کردید. اگر از این آموزش خوشتون اومد لایک و سابسکرایب یادتون نره. راستی بچه‌ها یادم رفت بهتون بگم تستش رو حتما میذارم تو قسمت شورت ویدیومون، ویدیوهای کوتاهمون. حتما برید ببینید و لذتشو ببرید. ارادت.